زلمه خلیلزاد یکی از چهره‌های شناخته شده در دیپلماسی آمریکاست که سالها در سیاست خارجی ایالات متحده با ویژه در قبال افغانستان نقش برجسته ایفا کرده است. او به عنوان سفیر آمریکا در افغانستان، عراق و سازمان ملل متحد کار کرده و نقش محوری در مذاکرات صلح آمریکا با امارات اسلامی در دوحه داشته است. امروز در شرایطی که افغانستان با چالش‌های پیچیده چون انزوای بین‌المللی، بسته ماندن مکاتب دختران و نقض حقوق بشر مواجه است، با او گفتگو می‌کنیم تا دیدگاهشان در مورد روابط افغانستان با کشورها و همچنان جامعه بین‌المللی چگونه است. آیا روابط افغانستان و واشنگتن پیشنهادات دارند یا خیر؟ سفیر صاحب، بسیار زیاد تشکر که فرصت گذاشتن. می‌خوایم که برنامه را آغاز بکنم. افغانستان امروزی که از نگاه تحولات منطقوی دیده شود در راه درست در حرکت است؟ از وقتی که تغییر در افغانستان آمد و طالبان دوباره قدرت گرفتن، مشکلات بوده در رابطه بین افغانستان و کشورهای منطقه. این مشکلات اداره شده، منیج شده، میتونست اوضاع بدتر شوه، اما طبعا مشکلات هنوز هم هست و مشکل اساسی به فکر من مشکل بین افغانستان و پاکستان است که ریشهش از با وجود آمدن پاکستان تا حال دوام داره و مشکل خط دیورند است و این مشکل سبب مشکلات دیگه که در رابطه بین افغانستان و پاکستان در چند دهه گذشته بوده و به افغانستان و پاکستان بر دو ضرر زیاد رسانده. وقت از این رسیده که برای حل از این مشکل کوشش های جدی صورت بگیره برای از اینکه دوام از این مشکل برای دو کشور گران تمام خواهد شد. در رابطه با ایران هم مشکلاتی وجود دارد. دیدیم در چند هفته گذشته که یک تعداد زیاد مهاجرین به طور غیر عادلانه و بسیار بد به افغانستان فرستاده شدند. در رابطه بین افغانستان و آسیای مرکزی به خصوص ازبکستان و قزاقستان پیشرفت‌های خوب صورت گرفته، اما به فکر من توجه جدی کار است برای مشکلی که به پیشتر اشاره کردم. درست. سفیر صاحب، شما اشاره کردین به موضوع افغانستان و پاکستان. من میخوایم که در این مورد سوال داشته باشم. پاکستان و افغانستان در روابط در حال حاضر پرتنش است، از اخراج مهاجرین تا ادعاهای پاکستان در استیج بین المللی، حتی در سازمان ملل متحد در مورد افغانستان که میکنن. فکر میکنن باز در این طرف پس سفرهای وزیرای خارجه پاکستان است که به افغانستان صورت میگیره، مقامهای پاکستانی است که به افغانستان میاد، اینجا با حکومت حاکمان جدید افغانستان دیدار میکنه و میگن که ما علاقمند هستیم و ثبات افغانستان با سوی پاکستان است. فکر میکنین که واقعیت پاکستان میخواد افغانستان یک ثبات کلی دائم باشه؟ فکر کنم که پاکستان میخواهد که یک افغانستان ضعیف و یک افغانستان که مشغول مشکلات خود است، یک افغانستانی که پاکستان برای حل مشکلات داخلی از افغانستان که کوشش میکنه مشکلات اول خلق بکنه و باز باعث قوی که میتونه در حل از مشکلات و دنیا کمک کنه و این طرز کاری که در چند دهه گذشته صورت گرفته هنوز هم دوام داره و طوری که پیشتر هم اشاره کردم، اما ریشه از این سیاست پاکستان مشکل خط دیورند است که از او خاطر من میگم چون این مشکل که این مشکل پیدا کرده در رابطه بین دو کشور، شکایت های پاکستان هم دارن که افغانستان در اونجا در پاکستان مشکلات خلق میکنن، مثلا مسئله TTP را بهش اشاره میکنن.
ضرور به یک حل کلی و دوامدار برای مشکل اساسی که پیشتر هم گفتم تکرار میکنم که ریشه این جنجالات در رابطه بین دو کشور بوده. یک مسئله است که مقام‌های پاکستانی همواره گفتن که علاقمند است مشکلات حل بکنه و حکومت افغانستان هم تاکید کردن که علاقمند است مشکلات حل شوه. فکر میکنن آیا مقام‌های پاکستانی با این حرف که میگن صادق هستند که مشکلی که با افغانستان دارن این حل بکنه؟ آیا میخوان با صداقت پیش بیان؟ خب سوالایی هست در این قسمت، اما در دوره داود خان که در اون وقت صدراعظم پاکستان ذوالفقار علی بوتو بود، صحبت‌های جدی صورت گرفت برای حل مشکلات اساسی و تا اندازه پیشرفت‌های صورت گرفت و در وزارت خارجه افغانستان حتما نوت‌های از او مجلس‌ها هنوز موجود داره. اما در جریان 2 دهه اخیر یکی دو صحبت صورت گرفته، اما من اقلا خبر ندارم که یک کوشش جدی به اساس پیشرفت‌هایی که صورت گرفته بود در دوره داود خان و بوتو او را باعث تهداب ازش استفاده کرده و دیده شود که راه حل چیست از جای دیگه طور که مشکلات سرحدی داشتن و بالاخره تانستن حل کنن، درس یاد گرفته شود و این وقت خواهد گرفت. صحبت‌های جدی برای یک مدت طولانی ضرورت خواهد داشت که یک راه حل پیدا شود. به فکر من برای هر دو کشور مهم است که یک راه حل برای از این موضوع پیدا شود که این بازی‌هایی که بعد از به وجود آمدن پاکستان در رابطه بین افغانستان و پاکستان وجود داشته این را تکرارش رایش بگیره. دقیق. سفیر صاحب، اسحاق دار وزیر خارجه پاکستان یک هفته قبل به کابل آمد. اینجا با حاکمان جدید افغانستان گفتگو کردن، بحث کردن و گفتن که افغانستان یک کشور دوست برای پاکستان است. نظر شما چیست؟ پاکستان از عینک دوستی به افغانستان میبینه؟ تا وقتی که مشکل اساسی بین این دو کشور حل نشه، اتر بازی‌ها، صحبت‌های مثبت در دوره پیشتر هم مثلا وقتی که جمهوریت در افغانستان بود ملاقات‌های بسیار خوب صورت گرفت، اما در این زمان پاکستان با مخالفین دوره جمهوریت همکاری میکرد و حتی دوره پیشتر هم از او را اگر ببینین این سیاست که سیاست دو رقم که یک قسمتش مثبت و دیگر قسمتش منفی به نظر میرسه در او وقت هم بود، حال هم است و تا وقتی که یه حدس شخصی است که این مشکل سرش یک تفاهم برای حلش صورت نگیره، چانس زیاد است که مشکلاتی که در گذشته در رابطه با افغانستان یا بین افغانستان و پاکستان بوده دوام خواهد کرد. درست. سفیر صاحب، قرار بود که یک نشست توسط پاکستان میزبانی شود که یک اینستیتوتشان میزبانی میکرد و گفتن که از مخالفان سیاسی نظام کنونی افغانستان در اسلام آباد میزبانی میکنن. فکر میکنین این نشست توسط کی رهبری میشد؟ برای چی اهداف برگزار میشد؟ و شما چند بار در این مورد تاکیدم کردین؟ بله، من خب مشکلی با افغانایی که مخالف سیاست‌های فعلی حکومت حاکم در افغانستان است، یعنی حکومت طالبان، مشکل ندارم که افغانان نظریات مختلف دارن و با یک دیگر که مخالفین هم باشن صحبت داشته باشن. اما من مخالف ازی بودم که این ملاقات، این مجلس در پاکستان و میزبانی یک تشکیلی که همه میدانن رابطه قوی با ISI با استخبارات پاکستان داره و یک تشکیل مستقل نیست. حتی بعض پاکستانی ها نمیخواین با این تشکیل همکاری کنن چون میدانن که
کیفیتش چیست. مخالف از این بودم و می ترسیدم یا نگران بودم که خب اگر افغانستان هم همین کار کنم، مثلا صبح یک کنفرانس با بلوچای پاکستان در کابل حکومت افغانستان غیر مستقیم یا دایر کنه، یا طرفدارای عمران خان که طرفداری وسیع در بین مردم داره، محبوبترین چهره سیاسی پاکستان است، او را در افغانستان دایر کنه، یا از جنبش پشتونا یک کنفرانس کلان در کابل توسط یک تشکیلی که با حکومت رابطه نزدیک داره دایر کنه. عکس العمل پاکستان چی خواهد بود که این قدم احساساتی درست سنجش نشده پاکستان سبب زیاد جنجال در رابطه بین افغانستان و پاکستان میشه و این به نفع هر دو کشور نیست و من امیدوار هستم که این کنفرانس که حالا به تعویق افتیده صورت نگیره، دایر نشود. درست، اما پاکستانی‌ها تاکید کردند که علاقمند هستند این نشست با چهره‌های جدید نیز برگزار بکنن و حتی گفتن که چهره‌های جدید در این نشست میزبانی خوان کردن و این نشست توسط یک اینستیتوت میگن که در ISID هیچ نقشی ندارن. حتی به شما هم دعوت دادن که در این نشست اشتراک بکنین. فکر میکنین ISI با این نشست پشت پرده چی میخواد از افغانستان؟ خب ادامه این سیاست‌های گذشته است. از یک طرف شما اشاره کردین پیشتر که نماینده‌های حکومت میاین به کابل یا نماینده‌های حکومت فعلی افغانستان میره به اونجا، صحبت‌ها را میگن مثبت بود، خوشبینی است. حتی ملاقات‌های سه کشوری که در پاکستان و افغانستان هر دوش اشتراک داشته باشه صورت میگیره، اما او که مثبت به نظر میسه. ما این قدم امو سیاست دو جانبه، نمیفهم که لغت درست بر از این چیز که یعنی که از یک طرف مثبت از طرف دیگه منفی را دوامش است و حتما حکومت افغانستان هر کسی که در رأس باشه اکثر منفی نشان میده که مخالفینش در کشوری که قدر مشکلات سیاسی و تاریخی و سوق الجیشی وجود داره میزبانی بکنه. من اشاره کردم که اگر افغانستان همین کار بکنه با وضاحت، عکس العمل پاکستان حتما منفی می باشه و من شخصا از چنین قدم از طرف حکومت فعلی افغانستان هم با اون مخالف می باشم، چون مشکلات و عدم اعتماد که بسیاره صورت زیادتر می سازه نه کمتر. درست. خلیلزاد صاحب، پاکستانی چارواکی هر ځل وایي چې ټي ټي پی په افغانستان کې ده او د ټي ټي پی مسئلې د افغانستان او پاکستان روابط خراب کړي. د افغانستان حکومت وایي ټي ټي پی په افغانستان کې شتون نه لري. دا یوازې ادعاوې دي. څه فکر کوئ چې دغه موضوع له کوم ځای را پیدا کیږي، له کوم ځای څخه منشا اخلي، ولې تر دې کچې چې روابط داسې حالت ته سره بیایي؟ ما خو پخوا هم ویلي ده چې اصل د موضوع د افغانستان و پاکستان ترمنځ دا د ډیورند مسئله ده. تر هغه پورې چې دا موضوع اساسي حل نشي، داسې ګامونه چې یو خوا او بل خوا اخلي د یو بل په ضد او په عین زمان مثبتو اړیکو په باره کې هم خبرې کوي، دوام به وکړي. ضرورت دا ده زما په نظر چې معقول خلک، هغه خلک چې د طویل مدت منافع باندې فکر کوي په دوارو ممالکو کې د دا موضوع د حل د ډیورند مسئله د حل لپاره ځان چمتو کړي. زه پوهیږم چې دا یو آسان کار نه ده، یو مشکل کار ده، داخلی جوانب لري، اساس مسائل پکې شامل دي. باید مسئولانه په دې باندې فکر وشي او د رای حل لپاره د یو طویل مدت رای حل لپاره هلې ځلې په ابتدا کې ممکن مخفي توګه
شروع وشي او دا د دوړو ممالکو په منفعت کې دی چې دا کار وشي. غیر دغه نه هغه شي چې شوی ده تقریبا د نیم قرن هم اضافه تر هغه به دوام وکړي او دا د نه د پاکستان په منفعت دی او نه د افغانستان په منفعت. درست. خلیل زاد صاحب، افغانان وایي چې پر ډیورنډ فرضي کرښې باندې خبرو کولو ته نه باید ترسه، ځکه افغانان تر اټکه پورې خاوره خپله ګڼي. ستاسو روایت او ستاسو خبره بیا څه ده؟ دا خو د افغانان وایي او پاکستان هغه بل نظر لري. دا مشکل هم دا ده. باید دا مشکل د حل لپاره هغه چې ما اشاره وکړ، په نورو ځایونو کې هم داسې مشکلات په تاریخ کې وجود درلود. بالاخره قوي رهبریت چې د خلکو طرفداري درلود یو بل سره دا مشکل داسې یو مشکل چې دوی درلود حل یې وکړه. یو وخت و چې د اروپا د مرکز دنیا کې و، اولی جنگ نړیوال جنگ او دومه د اروپایانو د داسې مشکلات چې اوس د افغانستان او پاکستان ترمنځ وجود لري وجود درلود. او بالاخره موافقه وشو. په نورو مناطق کې هم داسې مشکلات وو، اما بیا بالاخره یو حل لاره پیدا رهبریت چې وغواړي د مشکل حل وکړي، د خلکو طرفداري ولري، وکولای شي چې خلکو ته تشریح ورکړي چې ولې دا مشکل د حل لپاره باید هلې ځلې وشي، حتی موفق وشي د حل په باره کې. اما اشاره وکړ چې داود خان او بوتو د حل په باره کې بحثونه شروع کړي وو. زما پیشنهاد او فکر دا ده چې د هغه بحثونو په اساس د هغه بحثونو استفاده باید وشي او یو دقیق او دوامدار بحث که مخفی باید وی شروع وشي. تشکر. حالا یک وقفه کوتاه میگیریم، دوباره برمیگردیم. دوباره خوش آمدید. خلیل زاد صاحب، مردم افغانستان یک سوال که مطرح میکنن در جامعه که در حال حاضر در افغانستان هستند، از کسانی که بپرسن همین نظر دارن که حکومت پاکستان همواره کسانی که در قدرت در افغانستان هستند مخالفین آنان را هم نشست میزبانی میکنن، هم ازشان حمایت کردن و نگذاشتن که در افغانستان یک ثبات دائمی به وجود بیاید. چه فکر میکنن در حال حاضر که بازی کاره و این بازی را به گفته مردم شروع کردن، میخواین به نحو باز در افغانستان بی‌ثباتی را دامن بزنه و در افغانستان بی‌ثباتی را به بار بیاره؟ پاکستان چون با هند مشکلات داره از یک طرف سرحدش، میترسد که چون با افغانستان سر موضوع سرحد موافقت وجود نداره و افغانان میگن که تا خطک باور دارن افغانان که از افغانستان است. پس یک کشوری که دوتر یک موقف قرار داشته باشه که از یک طرف یک دشمن بسیار قوی، یک کشور کلانتر از خودشان هندوستان، از دیگر طرف کشور افغانستان، پس او کشور یک راه که انتخاب بکنه ممکن نمی باشه که خوب است که این کشور مثلا هند بحث نمی کنیم که سیاست پاکستان درباره هند چیست، سر موضوع افغانستان که افغانستان از ضعیف و در جنجال داخلی نگاه کرد. چرا اگر قوی شود و یک دفعه دست یک جا کنه که ده هند برای ما مشکل کلانه که ممکن حیات کشور به خطر بندازه، از این بترسن. گرچه حال چون بم اتم دارن ممکن پاکستان احساس خطرش کمتر باشه، اما اگر جنگ کلان صورت نگیره چون بم اتم وجود داره، امکان جنگای خرد خوانود هم ادامه داره. پس مشکل اساسی را که من دفعه پیشتر هم چند دفعه تکرار میکنم از شروع صحبت ما ایست، تا که این مشکلات حل نشه فکر کنم
شانس زیادتر است تا کمتر که به می سیاستی که شما به اشاره کردین که از یک طرف مثبت صحبت کردن گفتن که رابطه خوب میخوایم، از طرف دیگه افغانستان را در جنجال نگاه کردن یا تشویق جنجال در افغانستان ایره دوام بدن. آقای سفیر، میخوایم نظر شما در مورد عمران خان صدر اعظم پیشین پاکستان که در حال حاضر در زندان به سر میبره داشته باشم. نظر شما چیست؟ عمران خان دوستم است شخصی. من به دوستای خود یکی دلیلش که میگویم یک دوستم در یک مشکل که غیر عادلانه همراهش رفتار میشه رفتار نشود. دوم، اکثریت مردم افغانستان، مردم پاکستان طرفدار عمران خان هستند. این به ضرر خود پاکستان است که یک شخص، یک ستاره، یک قهرمانشان او را در تو شرایط بد در بندیخانه به اساس نه کدام محکمه عادل بلکه اساس اختلافات سیاسی او را در زندان انداختن و سبب ازدیاد مشکلات سیاسی و که مشکلات سیاسی با دیگه مشکلات به وجود میاره شده. رای معقول به فکر من است که او از بندیخانه رها شود و چانس داشته باشه که در سیاست پاکستان قسمی که اکثریت مردم میخواهد در رقابت‌های سیاسی رول داشته باشه. این به نفع خود پاکستان است. اما خب رابطه تاریخی در داخل پاکستان همی بوده که بین مردم ملکی و سیاسی و نظامی تبادل یک وقت برای یک مدت سیاسیون کودت میکنن، باز نظامی ها میاین کودتا میکنن یا قدرت میگیرن. بر علاوه از او در اقتصاد نظامی ها رول کلان دارن و در وقتی که حتی ملکی ها حکومت در دست اوناست، این نظامی ها سیاست خارجی و دفاع نظامی را خودشان فیصله میکنن بدون توجه به ملکی ها. برای پیشرفت پاکستان به فکر من مثل که در ترکیه صورت گرفت، بالاخره نظامی ها باید زیر کنترل نماینده های مردم، یعنی کسی که صدر اعظم میشه از طرف راه انتخاب زیر کنترل زو باید. یا وقتی بود که من ترکیه میرفتم سر مسائل مهم که صحبت میکردیم، ملکی ها با من میگه وزیر خارجه که برادر این مسائل برو با نظامی ها صحبت کن. حالا این گپ هیچ صورت نمیگیره. ترکیه تغییر کرده. پاکستان هنوزم مثل ترکیه 20 سال 30 سال پیش است. دقیق، یعنی تا هنوزم سیاست پاکستان در دست نظامیانشان است و فکر میکنن از عمران خان در حراس هستند و این گونه برخورد میکنن برایشان. از حراسان از این خاطر دلیلی که میخواد کنترل ملکی ها را، مردمی که انتخاب شدن از طرف راه رای مردم نفوذ بیشتر در فیصله های امنیتی داشته باشند، یک دلیل مشکلات با عمران خان همیست. درست. اگر از پاکستان طرف ایران بریم، دو کشور همسایه افغانستان اگرچه به روایت مردم افغانستان که خوش نیستن، مردم افغانستان از هر دو همسایه و در وقت مشکلات دست مردم افغانستان نگرفتن، ولی بر روایت مردم که دوباره برساختن. با ایران نیز روابط سیاسی در حال حاضر دارن، چون سفیرش در کابل هست و دید و بازدید با حاکمان جدید دارن. حتی سفیر افغانستان در ایران هست، سفارت هم باز است. چه فکر میکنین که در حال حاضر رابطه افغانستان و ایران چگونه است، چون مهاجرین به زور اخراج کردن؟ خب به که ایران بخواه یا میخواست مهاجرین افغان پس به وطن خود برن، یه حقشان است. اما مشکلی است که به قسمی که این کار کردن بدون تفاهم با حکومت، گرچه بعضی ایرانی ها میگن که این تفاهم بود، اما من باور ندارم و به قسم بیرحمانه با خصوصا با یک مردمی که ایران از اون مردم به نفع خود زیاد استفاده کرد. مثلا حتی افغان ها در سوریه
روان شدن و اوج کشته شدن از طرف ایران روان شده بودند. در بازسازی ایران رول کلان داشتن و همچنان مشترکات بسیار زیاد از بین ایران و افغانستان و ضرورت‌های هم هست. ایران به آب افغانستان که ضرورت داره و مشکلات دیگه هم هست. پس به قسمی که این کار صورت گرفت غیر عادلانه و نامعقول بود. به اساس احساسات این کار صورت گرفت، نه به اساس یک حساب و که به نفع طویل مدت ایران چیست که چطور با افغانایی که نظر و مشکلات که در افغانستان بود رفتن چطور به کشورشان برگردانیده شوند. مشکلی که من داشتم با ایران در این قسمت همین بود که تشریح دادم. درست. شما به این باور هستند که این یک وسیله فشار بود به حکومت افغانستان که با کسانی که مخالف ایران هستند یا کشورهایی که مخالف ایران هستند، طالبان یا حکومت جدید افغانستان همراه از دو کشورها رابط نزدیک نداشته باشند، این گونه فشارها را علیه حکومت افغانستان استفاده شد؟ خود طبعا ایران میفهمید که روان کردن 1 میلیون نفر یا زیاد و کم فشار بالای حکومت میاره، اما نمیدانم که دلیلی که کار کردن امی بود که میخواستن سر حکومت در کابل فشار بیارن یا دلایل دیگه بوده. من در این قسمت نظر خاص ندارم. درست. مهاجرین به وجه بسیار خراب بر افغانستان آمدن. فکر میکنین که کمک هایی که توسط آمریکا و کشورهای دیگه به افغانستان صورت میگیره بسنده است؟ آیا کمک های بشری میتونن این وضعیت تغییر بده؟ خب کمک های بشری ضرور است. دفعه قدر تعداد مردم برگشتشان به افغانستان. من خوشحال هستم از عکس العمل باز تجارای افغانستان که کمک کردن در این قسمت. خوشحال هستم از طرز کار حکومت هم که در این قسمت کارش خوب به نظر میرسه و با وجود این مشکلات که از نگاه اقتصاد خود افغانستان داره، پیش از اینکه مسئله برگشت مهاجرین باشه، به طرز خوب و معقول قدم ها گرفتن. درست. فکر میکنین یک شمار افغان‌ها به این باور هستند که امریکا تا هنوز هم در قبال مردم افغانستان مسئولیت دارند که دستیاری بدن و کمک کنن مردم افغانستان و این وضعیت مهاجرین که دارن؟ فکر میکنن که این مسئولیت تا جایی که کمک صورت گرفته امریکا مسئولیت خود ادا کرده؟ من نمیفهم که مسئولیت چرا مردمی رو میگن که امریکا مسئولیت داره. امریکا مسئولیت از نگاه بشری به کل دنیا داره. وقتی که یک مردم در مشکلات باشن باید برشان کمک شود و من طرفدار از این هستم. اما چرا وقتی که صحبت از این میشه که مسئولیت خاصی به افغانا داره، با اونا باید کمک شود و مردمی که در کشور دیگه مشکلات داشته با اونا کمک نشه؟ من نمیفهم که من با این نظر موافق هستم. یعنی من میگم که هر جایی که از نگاه ملکی مردم از خاطر زلزله، از خاطر آب، از خاطر مهاجرت زندگیشان در خطر میشه و کمک اقتصادی ضرورت داره، کشورهایی که ثروتمند باید به اون مردم این مسئولیت انسانی است که کمک شود. فکر من در این قسمت به این رقم هست. درست. در حال حاضر روابط افغانستان و امریکا که همواره حکومت افغانستان تاکید بر از او دارن، چه فکر میکنین تا کجا رسیده؟ خب امریکا در فکر از این هست که با حکومت فعلی که چی شود در قسمت رابطهش با افغانستان. رابطه جنبه‌های مثبت داره. مثلا از نگاه تروریسم
تا اندازه رابطه بسیار خوب است و یک مقام بالای آمریکا 2-3 روز پیش گفت که برای مردم تعجب آور خواه بود که او شخص که گذشته ضد طالبان، یک موقف ضد طالبان داشت، گفت که من براتون میگم که ما در قسم تروریسم همکاری داریم و که او یکی از منافع آمریکا هست در افغانستان بعد از خروجش. در وقت موجودیتش در اونجا هم یک مسئله کلان بود. دوم مسئله بندیاست که با تعداد امریکایی‌ها در اونجا هستن. یک پیشرفت در اون صورت گرفت از خاطر از اون مکابل آمدم شخصا و امیدوار از اون پیشرفت بیشتر صورت بگیره و طبعا از نگاه سیاسی روابط که بین دو کشور وجود داشته باشه هنوز وجود نداره. مسائل دیگه هم هست، مثلا افغانایی که در امریکا هستن اگر یک تعدادشان رد شوند برای بودن دائمی در امریکا پس روان کردن از اونا به افغانستان است. مسائل سوق الجیشی است با در نظر داشت شرایط فعلی دنیا و منطقه باز منافع است که مشترک شده میتونه بین افغانستان و امریکا. او مسائل هم هست و مسائل اقتصادی هم هست به شمول معادن در افغانستان. این مسائل است که وقت خواد گرفت تا یک تفاهم بیاید. همچنان مسائل داخلی افغانستان هم هست که از نگاه گرچه مربوط خود افغان هاست، از یک نگاه، از نگاه دیگه امریکا هم در موافقه دوحه باز مسائل مطرح شده که هنوز ناتکمیل است و پس شرایط یا روابط فعلا در به قسمی که هستن که من تشریح دادم. درست. حالا یک وقفه کوتاه میگیریم، دوباره برمیگردیم. دوباره خوش آمدید. سفیر صاحب، د تروریزم په وړاندې د مبارزې مسئله تاسو یادونه ورته وکړه. د افغانستان اوسنۍ حاکمانانو چې کومه مبارزه کړې، امریکا ترنه ستاینه کړې ده او څو ځله په دې مسئله باندې بحث هم شوی دی. فکر کوئ اوسنۍ مبارزه چې روانه ده کولی شي د امریکا او افغانستان ترمنځ اړیکې جوړې کړي؟ او ولې نه، دا یو مهمه مسئله ده. تروریزم هغه مهم نه ده چې پس د القاعده حمله د امریکا په ضد چې وشو، اما اوس هم مهم ده. نور مسائل مهمتر شوي دي هغه وخت نه تر اوسه پورې. مثلا د امریکای رقابت چین سره، د امریکای رقابت نورو ممالکو سره، اقتصادي مسائل په داخل د امریکای ډېر اهمیت لري اوس او پر امریکای خارجي سیاست تاثیر لري. اما د افغانستان په قسمت کې په خصوص دا مسئله یو د تروریزم مسئله مهمه ده او په دې مسئله باندې امریکای او طالبان یو مثبت رابطه لري. درست. روسیه امارت اسلامی په رسمیت وپیژنه. فکر کوئ دغه مسئله هم د امریکا او د افغانستان په روابطو اغیز کولی شي؟ فکر نکوم چې دا دومره په خپله مهم وي او یو حقیقت ده چې دا کار شوی ده او دا یو غټ قدم و د روسیې له خوا. اما امریکا په خپله خوا سیاست لري او هغه سیاست د افغانستان په باره کې تر بحث لاندې دی چې دا نوی حکومت چې په امریکا کې انتخاب شوی دی او امیدوارم چې په راتلونکي یو د 3 میاشت یو فیصله صورت ونیسي. سفیر صاحب، شما به توافقنامه دوحه بیشتر اشاره کردین.
اگر امروز فرصت برای بازنویسی توافقنامه دوحه می داشتن چی چیز تغییر می دادین؟ خب در شرایطی که موافقه صورت گرفت با امو فرضیاتی که هم وجود داشت چی باورها وجود داشت، بهترین یا یگانه رای عملی بود فکری بود که دو مسئله است، یکی مسئله امریکا با افغانستان، دوم مسئله افغان‌ها با یکدیگر. در مسئله آمریکا مسئله تروریسم مهم بود، کم کردن قیمتی که امریکا میپردازد در افغانستان تا اندازه ناامیدی برای حل نظامی مشکل افغانستان از طرف امریکا، و با افغانایی که فکری بود که یک حل نظامی وجود نداره، هر دو طرف به قدر کافی منابع اقتصادی و مردمی دارن که جنگ یعنی بتونن عسکر جلب کرده بتونن که یک جنگ دوامدار میشه. پس بهتری خواهد بود که یک راه سیاسی، یک موافقه سیاسی برای حکومتی که مورد قبول مردم یا هر دو طرف اقلا به وجود به بهترین راست. پس گفتیم مشکل امریکا را با حکومت و با مسئله امریکا را با حکومت و با طالبان اول حل شود. این بود شما به یاد دارین که با طالبان مسئله برآمدن از افغانستان از نگاه نظامی و موافقه طالبان در قسمت تروریسم همکاری و مسئله رابطه آینده و مسئله بحث بین افغان‌ها بود که بعد از این موافقه طالبان با دیگه افغان‌ها بشینن سر حکومت آینده موافق کنن. از طرف دیگه با حکومت به یادتان موافقه شد که امریکا مبرای قواش همه کمک‌های اقتصادی و نظامی به حکومت دوام میکنه و حکومت هم او اعلامیه در این روزی که موافقه دوحه شد و اعلامیه مشترک هم در کابل شد. اما چیزی که به مرور زمان معلوم شد که این تعریف که حل نظامی نیست، جنگ دوام میکنه، پس دو طرف باید به یک حل سیاسی برسن. معلوم شد که حکومت ضعیفتر از این بود که حد زده میشد. درست. و به جایی که یک موافقه سیاسی بالاخره نتیجه بده، گرچه پیشرفت صورت گرفت. 2-3 روز پیش از فرار آقای غنی طالبان موافقه کردند که یک حکومت مشترک ساخته شود و آقای اناس حقانی هم چند روز پیش در این باره صحبت کرده بود و با تعداد وزرا از طرف حکومت یا طرف مقابل باشه و وزرا از طرف طالبان و یک هیئت باید میره به شمول آقای کرزی و دکتر صاحب عبدالله و دیگرها که این را نهایی بسازن، تا ای که بدبختانه این کار نشد و چون گریز یا رفتن آقای غنی سبب به پاشیده شدن قوای امنیتی شد و مسئله ای بود که طالبان موافق کرده بودن که کابل داخل نمیشن تا که مسئله سیاسی حل نشه و بالاخره که قوای امنیتی تو پاشان شدن در کابل و ترس زیاد بود از طرف عناصر مهم که چی خواهد شد، ارج و مرج خواهد شد و خانه‌های مردم تجاوز از طرف دوز و دیگر عناصر صورت خواهد گرفت. طالب گفت که امریکا یا برین شما امنیت کابل بگیرین. امریکا در رو وقت تنها 4500 نفر در عسکر داشت که قوا نمیتونه که 1.5-6 میلیون اداره بکنه. پس سبب دلیل شد در رو شرایط طالبان داخل کابل شدن دیگه. از او خاطر اگر ما حدس میزدیم که چنین شرایط امکان داره، طبعا میشد موافقه به قسم دیگه می بود در بعض قسمت ها. درست.
رئیس جمهور آمریکا دونالد ترامپ در مورد باگرام تاکید بیشتری داشت و تا هنوز هم دارند. چه فکر میکنین که چرا آقای دونالد ترامپ از باگرام نگرانی دارد؟ آیا در دست دیگران افتاده یا خیر، اگرچه حکومت افغانستان میگه که در دست نیروهای امارت اسلامی است؟ بله. خب آقای ترامپ گفته که یک قابل فهم است که باگرام یک میدان هوایی مهم است از نگاه سرکلجشی در موقعیتی که وجود داره و همکاری بین افغانستان و امریکا که یک امیدواری آقای بوش بود وقتی که به افغانستان آمد قوای امریکا که یک همکاری دوامدار از نگاه امنیتی بر علاوه اقتصادی و سیاسی صورت بگیره به شمول باگرام. حال رابطه بین افغانستان و حکومت فعلی و امریکا قسمی است که مسئله که شما در جریان هستین، من پیشترم به او اشاره کردم. حالا یک وقفه کوتاه میگیریم، دوباره برمیگردیم. دوباره خوش آمدید. یک مسئله دیگه در مورد زندانیان شما اشاره کردین. یک امریکا اصل افغانی محمود شاه حبیبی که تا هنوز هم امریکایی ها گفتن که در بند حکومت افغانستان است، اما حکومت افغانستان او را رد میکنن. دیدگاه شما در مورد از قضیه چی است؟ خب باید روشنی بیان که آقای حبیبی که شهروند امریکاست و در افغانستان بود و امریکا میخواهد که بفهمه که او زنده است یا نه. بازا میگن زنده است، بازا میگن نیست. کجاست، چی شد، چه واقع شده. و طبعا مسئولیت حکومت امریکاست که در باره یک شهروند خود نگران باشه و بخواه که بفهمه که با او چه واقع شده و او را پس به وطن خود یا به کشوری که او شهروندش از پس بیاره. درست. شما به کابل آمدین، با وزیر خارجه افغانستان با امیرخان متقی دیدار داشتن. آیا این موضوع رو مطرح کردن که حبیبی کجاست؟ در بحث‌هایی که صورت گرفته بین امریکا و افغانستان به شمول حکومت طبعا با حکومت فعلی مسئله همیشه مطرح بوده. درست. شما بعد از چند سال به کابل آمدین. کابل چگونه یافتین؟ بدبختانه وقت کافی نبود. یک چیزی که از او راضی نیستم که وقت چند ساعت بود، اما خانمم رفت و همراهیم بود، شار دید. از اوضاع خانم راضی بود. بعض چیزای یاد فهمید که از دور دیگه قسم به نظر میرسه و درباره از او حتی یک مقاله هم نوشت. اما من امیدوار هستم که در آینده بتونم بیایم و وقت بیشتر در کابل صرف کنم. طبعا امیدواری ما، شخص ما هم که شما ممکن بفهمین یا معلومات داشته باشین که وقتی که من بعد از 2001 آمدم به کابل، امیدواری ما ای بود و دوره بودن نماینده خاص، بعد وقتی که سفیر بودم که پروژه‌ای که ما جزء از او بودم ای بود که یک افغانستان موفق، یک افغانستان پیشرفته، یک افغانستان مدرن بالاخره نتیجه و کوشش ها شود که ما در مردم افغانستان این استعداد میدیدم، چون ما خودم آمدم خاک هستم که کارهای کلانی را که ضرور است برای ساختن یک کشور کرده بتانیم یک جای با همکاری دنیا به شمول امریکا. اما او چانس طلایی که به دلایل مختلف که کتابات من در آینده نوشته خواهد شد و مطالعات دوام داره از دست رفت. زیاد وقت دیر شد، دنیا تغییر کرد، اهمیت تروریسم تغییر کرد،
دلسردی آمد از اینکه میشه افغانستان مشکل جنگ بود و جنگ دوامدار در چارچوب منطقوی که صحبت هم کردیم در او باره حل میشه یا نه و بالاخره نتیجه شد چیزی که شد و علاقه شخصی من به افغانستان دوام داره طبعا و امیدوار هستم که بتانم وقت زیادتر در آینده سپری بکنم. تشکر. پیام شما به رهبرای سیاسی که در مخالفت با حکومت حاکم در افغانستان هستند و همواره بحث گاهی از جنگ و بحث از گاهی از انتقاد میشه، پیام شما برای از او رهبرا چی است؟ خب جنگ فکر نکنم که خوب باشه برای افغانستان. من طرفدارش نیستم. من طرفدار ازیه هستم که رهبرای طالبا که در موقف قوی قرار دارن فعلا با داشتن حکومت در دستشان و مردمی که طالب نیستن که هم شهروند افغانستان هستن و کلانای مردم افغانستان که طالب نیستن با هم به تفاهم برسن، مشکلات افغانستان برای حلش به یک ختمش که در او طالبا رول خود داشته باشه اما دیگرها هم شریک باشن و من راضی نیستم از بعض شرایطی که در افغانستان است. مثلا مکتبای حکومتی یا دروازهشان برای دخترها بعد از صنف 6 بسته است. چرا؟ تا کی؟ همچنان در قسمت دانشگاه و پانتون چرا؟ تا کی؟ کارهای زیربنایی تا اندازه چند پروژه مثبت صورت گرفته. در قسمت مواد مخدر مقابله با افغانایی که عادت بد پیدا کرده بودند پیشرفت خوب صورت گرفته. از نگاه امنیت اوضاع بهتر است، اما مشکل سیاسی به فکر من هنوز حل نیست و بعض مشکلات و کارهای هست که باید در او تغییر بیاید و خوب است که تغییرات با صحبت و موافقه وسیع تا جایی که امکان داره صورت گیره. هدفی نیست که در کسایی که چانس افغانستان به اصطلاح خراب کردن، چانسی که برایشان داده شده بود از او استفاده نکردن که اونا رو پس آورد. نه، اونا رول خود داشتن و رفتن. اگر میخواین به افغانستان زندگی کنن برایشان چانس داده شود که این کار صورت بگیره. اما مردم هستن، کلانهای دیگه هستن، اشخاصی که طرفداری مردمی دارن، اشخاصی که کمک کرده میتونن برای پیشرفت افغانستان، تحصیل یافته هستن و مردم دیگه با مردمی که کلانهای دین و مذهب هستن و طالبا باید یعنی یک دیالوگ بین الافغانی وسیع کار است. درست، یعنی دیالوگ بین الافغانی باید آغاز شود تا مشکلات افغانستان آشتی بیان که نظریات مختلف چطور با هم در کشور باید شهروند زندگی کرده میتونیم احترام شود. اختلاف نظرهای مختلف طبیعی است. به این چیز به فکر من یک قدم مثبت خواهد بود در تاریخ افغانستان، تاریخ مجالس و جرگه ها و روابط بین اقوام و تعلیم یافته و علما و مردمی که تاجر هستن و مردمی که کارگر هستن. یک مملکت از این چیزها ساخته، مثل گروپ ها ساخته میشه. من شخصا خیلی امیدوار بودم که همین کار در افغانستان دوره پیشتر صورت میگرفت. بدبختانه به قسمی که باید میشد به شمول طالبان صورت نگرفت. در اون وقت اشتباه بود.
باید او آقای اشتباه سفیر. تکرار نشه که حالا که طالبا در قدرت هستند با دگار جای بر دگار نباشه، این به فکر من خوب نخواهد بود. درست. آقای سفیر، این گفتگو باید تحت چی شرایطی آغاز شود؟ شرایطی که شما پیشنهاد میکنین با هم مخالفین سیاسی حکومت کنونی افغانستان و هم با حاکمان جدید افغانستان؟ این باید خود کسای طالبا و دیگر کلانا این کار بکنن. اگر کمک دیگر کار داشته باشن، درست. من فکر نکنم که ضرورت به کمک دیگر باشه، اما اگر به کمک دیگر ضرورت باشه و اینا بخواین، چرا نه؟ راههای هست دیگه، تجربه دیگر کشورام در این قسمت یاد گرفتم. اما من امیدوار هستم که خود افغان‌ها که هستن اکثرا در داخل هستن، یگان عناصری که با شرایطی که من تشریح کردم که در خارج هستن، چنین بحث را غیر مستقیم، بالاخره مستقیم، پنهان، باز به اصطلاح در یک شورا یا جرگه چیز شود، مطبوعاتی شود. درست. یک سوال آخری رو میپرسم و بیشتر وقت شما رو نمیگیریم. به عنوان یک امریکایی افغان الاصل، چی مسئولیت شخصی در قبال مردم رنجیده افغانستان احساس میکنین؟ خب او را نمیفهم به قسم که شما تعریف کردین، اما من خدایی را فراموش نکردیم که من کی هستم. در اون افغانستان تولد شدیم و پدر مادرم اونجا دفن هستن. اسم قوی دارم در قسمتش و از چیزی که از دست من شود که کمک کرده بتانم بدون از اینکه به مشکلات افغانستان اضافه کنم. غیر حال در حکومت هم نیستم. وقتی که آدم در حکومت باشه خب فیصله حکومت به اصطلاح در عملی کردنش، در فیصلهش و در عملی کردنش آدم رول داشته باشه. حالا به یک فرد آزادتر هستم و در فکر ازی همیشه هستم که چه قدم میتونم که مفید قرار بگیرم، اما نمیخوایم که چون با وظایفی که داشتیم، با رولی که داشتیم، یک سوال همیشه می باشه که اگر من یک کار کنم آیا به نمایندگی از امریکا میکنم. از او خاطر قدر فعال نیستم تا به حال، چون گرچه باز میخواین که من از مقدار فعالیتی که دارم او را کمتر کنم. باز طبعا شما میدانین که از من راضی نیستم با رولی که در دوره آخر داشتیم در عملی کردن پالیسی های آقای ترامپ و آقای بایدن. اما علاقه است، اما باید آدم به حساب پیش بره و کمک به جایی که معقول باشه کمک بکنم. از شما تشکر میکنم از این چانس که دادین. شما سلامت و موفق باشین. خداوند افغانستان موفق بسازه، آرامی بیایه، صلح بیایه، پیشرفت بیایه، آزادی بیایه. این آرزوهای دائمی من است و در او را چیزی که در شرایط فعلی کرده میتونم در خدمت هستم. خیلی زیاد تشکر دکتر زلمه خلیلزاد، نماینده پیشین آمریکا برای افغانستان که فرصت گذاشتین. سلامت باشین، شما موفق باشین. تشکر. از شما بیننده های عزیزم خیلی تشکر تا این دم ما را همراهی کردین. وقت بخیر.